سلام دوستان عزیز، صفدر هستم. ما را از کانال آیتیک تماشا میکنید. دوستان عزیز، امروز در این برنامه خود به شما یاد میدم که ما چطور میتونیم که همین قسم عکسای خود ما لوگوی خود ما درست کنیم، اونم توسط گوشی و توسط اپلیکیشنی پیکسارت. ما به شما یاد میدم که البته بیشتری شما در این اپلیکیشن بلدیت دارید که این اپلیکیشن بهترین اپلیکیشن است که شما میتونید که توسط از این اپلیکیشن برای خود عکسای خود یا هر چیز به طور حرفه‌ای شما ویرایش بدید توسط از این. و امروز من همین قسم لوگو ساختن را برای شما یاد میدم. و البته من در کانال دیگه خود ویدیوهای آموزشی زیاد دارم، من لینک اونا را در دسکریپشن میمونم برای شما. اگر شما خواستید در کانال دیگه ما رفته او ویدیوهای آموزشی را نگاه کنید. و دیگه این اپلیکیشن به کلی رایگان است. البته اگر از پلی استور شما دانلود کنید، از جای دیگه اگر شما دانلود کنید، این رایگان نیست. و یک لینک در دسکریپشن من میمونم و از اون طریق اگر شما دانلود کنید ایره شما میتونید که به طور کلی شما رایگان استفاده کنید. و اگر شما علاقه دارید، اگر میخواین که برای خود لوگو درست کنید، پس این ویدیو را تا آخر تماشا کنید. خب دوستای عزیز، حالا میریم اپلیکیشن اکسر از اینجا باز میکنیم و ایره روی علامت مثبت در اینجا کلیک میکنیم و از اینجا اول یک تا بک‌گراند ما انتخاب میکنیم و در اینجا روی آل فوتو در اینجا ما کلیک میکنیم و بعد روی بک‌گراند در اینجا کلیک میکنیم و بعد در اینجا چندین تا عکس هست و در پایینش اگر ما سمت چپ بکشیم به این قسم و در اینجا روی سی آل فوتو سی آل اگر ما کلیک کنیم و در اینجا با صدها تا عکس شما میتونید که پیدا کرده و در بک‌گراند خود شما استفاده کنید. نگاه کنید که ما هر قدر بیایم پایین در اینجا عکس است. ما اینا رو هر کدام اینا رو ما که بخوایم میتونیم که در بک‌گراند خود ما استفاده کنیم. مثل که ما ایره انتخاب میکنم در بک‌گراند خود و در قدم اول و در اینجا روی تولز کلیک میکنیم و ایره کروپ میکنیم. البته کروپ 4x4 میکنیم، لوگو 4x4 است. و بعد روی تیک در اینجا ما کلیک میکنیم و بعد در پایین در اینجا گزینه زیاد است. نگاه کنید که گزینه در اینجا زیاد است که ما هم درباره همه اینا ما توضیح دادم در ویدیوهای دیگه خود که در کانال دیگه است که من با شما گفتم که من لینک میمونم در دسکریپشن. اگر او ویدیوهای ما را ببینید، همه این گزینه هایی که در پایین شما میبینید برایشان ما توضیح دادم برای شما. و بعد روی درو ما کلیک میکنم و اینجا روی درو و اینجا رنگ سیاه انتخاب میکنی و بعد در اینجا کلیک میکنی و بعد امی چندین چی هست شکل هست و ایره دایره انتخاب کرده و روی فیل در اینجا کلیک میکنی و بعد اوکی میکنی و با انگشت خود به این قسم بکشی اینجا یک دایره میآید. نگاه کنی اینجا چی دایره شد، یک شکل دایره شد و ایره در وسط در اینجا میمانی و بعد در اینجا روی تیک در اینجا کلیک میکنی. وقتی که کلیک کردی و حالی میری یک تا عکس دیگه میاری در روی ایسیا تا کمی قشنگتر معلوم شود و باز اگر روی اد فوتو در اینجا کلیک کنی و باز از اینجا شما میتونید که بک‌گراند انتخاب کنید. مثل در اینجا اگر هر چیزی که شما بنویسید و امور عکسش شما میتونید که از اینجا در بیارید پیدا کنید. و ما در اینجا بک‌گراند اگر در اینجا کلیک کنم و اینجا نگاه کنید که اینجا باز هم چندین تا عکس هست و در اینجا ما ای عکس ما انتخاب میکنم و بعد روی اد در اینجا ما کلیک میکنم و ایره میاریم در اینجا که کمی قشنگتر معلوم شود و تا این اندازه را که آوردیم و بعد ایره چیکار میکنیم، میایم سمت راست در اینجا بلندینگ و یکی اینا رو ما انتخاب میکنیم، میبینیم که کدام اینا در این خوب است و این بهتر است و بعد در این سمت آمده در اوپاسیتی زیر ما کم میکنیم چون که این زیاد تیز است. ایره کم میکنم تا این اندازه را کمی قشنگتر معلوم میشه و تا این اندازه را و بعد حالی میریم در اینجا ما کلیک میکنیم و حالی میریم عکس خود میاریم. شما عکس خود میارین و اینجا ما عکس خود ما میخوام که استفاده کنیم در اینجا و ایره اول شما اوپاسیتی زیر شما کم میکنید. نگاه کنید تا اینجا را اوپاسیتیش را کم میکنید که تا با شما فهمیده شد تا اندازه شی و این قدر نگاه کنید. ما تا این قدر میخوایم، تا این قدر ما میخوایم و حالی ایره کمی چی هسته کمی کشتر کنیم تا کمی راست شوی کج هسته و تا این اندازه را ما میخوایم و بعد
اول تخت پاک میگیریم و اینجا دوروبرش با دست خود به این قسم همراه تخت پاک میکنیم. و در اینجا ما کمی ویدیو رو ما تیز میکنم، چون که اگر ما به این قسم چی کنیم دیر میشه، وقت شما ضایع میشه. و البته ما از اینجا بگیرم، از اینجا تنها عکس خود باید بگیریم. ما اینجا اپاسیتی زیر بیارم، در اینجا کمی زیادتر کنم. و البته دوستا شما اگر در اینجا اگر بزنید، به طور خودکار امی بگراند شما را از اینجا حذف میکنه، اما خراب میکنه. ای که با اختیار خود، با دست خود شما اگر این کار بکنید، امی بگراند خود شما با دست خود اگر حذف کنید، این بهتر است. خب دوستا حالی این تمام شده. وقتی که در اینجا تمام شد، ما روی تیک در اینجا کلیک کرده و بعد اپاسیتیش را در جای اولیش میاریم به این قسم. و حال در این دور برش خراب شده و این را ما باید درست کنیم. چیکار میکنیم؟ باز میریم در اینجا کلیک میکنیم و در اینجا باز روی درا رفته کلیک کرده و از اینجا این بار امی دایره را انتخاب کرده، روی استروک در اینجا میمانیم و بعد روی اوکی کلیک میکنیم و از اینجا باز یک تا دایره از اینجا میاریم به این قسم به اندازه امازی و این به اندازه ازی به این قسم فیت کرده و در اینجا تخت پاک روی ازی کلیک میکنیم و ای که دم روی ما را گرفته و این را از اینجا ور میداریم، به این قسم و این تقریبا این دیگه درست شد. و حالی در اینجا کلیک میکنیم و این عکس و حالی ما اول افکس بدم و در اینجا افکس هست که ماجیک است. البته ماجیک شما انتخاب میکنید و در اینجا وقتی که ماجیک شما در اینجا اگر انتخاب کردید و در اینجا چندین تا است که هر کدام اینا را شما میتونید که استفاده کنید. هر کدامش که به نظر شما خوبش آمد، مقبول و قشنگ آمد، همه رو شما میتونید که استفاده کنید. این ضرور نیست که هر کدامش که ما استفاده کنم و شما استفاده کنید. مثل که مثلا اگر این خوش آمد، این نامد و دیگه یکی دیگه شما من انتخاب میکنم، این من انتخاب میکنم. فرض مثال وقتی که انتخاب کردیم و باز روی تخت پاک رفته دور برش باید ما حذف کنیم، چون که این لوگو است، بعد این خراب میکنه و این ما حذف میکنیم دوباره به این قسم و ایرم بک‌گراند شما از بین بردم که به این قسم معلوم میشه. و باز هم شما اگر خواستید در اینجا روی تیک کلیک میکنید و بعد خواستید شما از اینجا افکس میدید و اینجا افکس است و از اینجا شما میتونید که باز هم هر کدامش که خوش شما آمد رویش کلیک میکنید و اگر باز هم خوش شما نامد در اینجا دوباره در اینجا کلیک میکنید و شما از این استفاده میکنید. ولی ما بگردم که باز هم کدامش خوش ما میآید یا نمیآید. مثل که این کمی قشنگتر به نظر خودم، البته شما میتونید که به نظر خود هر کدامش که خوش شما میآید. و ما در اینجا کلیک میکنیم و حالی میریم روی از این کلیک کرده و ایره ذخیره میکنیم و ایره ما یک بار ذخیره میکنم و حالی اگر ما رفته در گالری خود و در اینجا و حالی ایره ما میتونم که در لوگوی خود ما استفاده کنم. اگر این ویدیو خوشتان آمد حتما ویدیو را لایک کنید، با دوستانتان به اشتراک بگذارید و اگر میخواید که از ما حمایت کنید پس چینل ما را سبسکرایب نموده و علامت زنگ را هم بزنید تا هیچ یک از ویدیوهای آینده ما را از دست ندهید. تا برنامه‌های آینده، خدا نگهدار.